قرن 11 میلادی، هنگامی که امپراتوری بیزانس همچنان در اوج شکوه ایستاده بود، در شرق نیرویی تازه نفس برخاست. نیرویی که ریشه در دشت‌های بی‌پایان آسیای مرکزی داشت. در رأس این قدرت نوظهور مردی بود که نامش لرزه بر اندام دشمن می‌انداخت. آلپرسلان، شیر دلیر سلجوقیان. او فرمانده‌ای بود که به جای زره‌های سنگین بر چابکی سوارانش تکیه داشت. مردی که شمشیرش نه فقط برای فتح سرزمین‌ها، بلکه برای دگرگون ساختن تاریخ کشیده شد. و اینک در دشت‌های ملازگرد، آلپرسلان و سپاهش در برابر ارتشی ایستادند که خود را شکست ناپذیر می‌پنداشت. اما سرنوشت سرود دیگری آماده کرده بود. این نبرد فقط جنگی میان دو ارتش نبود، بلکه صحنه‌ای بود که در آن آوازه آلپرسلان تا همیشه در تاریخ طنین انداز شد. توی اواسط قرن 11 میلادی، امپراتوری بیزانس هنوز یکی از بزرگترین قدرت‌های جهان بود. با پایتختی در قسطنطنیه و ساختاری اداری و نظامی پیچیده. با این حال بیزانس توی مرزهای شرقی خودش با چالش‌های جدی روبرو بود. قبایل ترک سلجوقی که از آسیای مرکزی اومده بودن، نفوذ خودشون رو توی شرق آناتولی و منطقه سوریه گسترش دادن. این قبایل با تاکتیک‌های سبکسوار و سرعت حرکت بالا تهدید جدی برای مرزهای بیزانس محسوب می‌شدند. سلجوقیان به رهبری آلپرسلان به سرعت قدرت گرفتن و نه فقط توی ایران و آسیای میانه، حتی توی آناتولی و شمال سوریه هم حضور پیدا کردند. اونا روی سوارای سبک اسب و تیراندازهای خبره متکی بودن و تونستن مناطق مرزی رو از کنترل بیزانس خارج کنن. از دیدگاه بیزانس این پیشروی‌ها تهدید مستقیم برای امنیت و اقتصاد امپراتوری بود. آناتولی، قلب نظامی و اقتصادی بیزانس، منبع سرباز و قلعه و گذرگاه استراتژیک به شرق. از دست دادن کنترل این مناطق میتونست پایه‌های امپراتوری رو متزلزل کنه. توی این شرایط رومانوس چهارم، امپراتور بیزانس، تصمیم گرفت شخصاً فرماندهی ارتش رو به عهده بگیره. اون هدف داشت تا سلجوقیان رو توی یک نبرد تعیین کننده شکست بده و نفوذ اونا رو توی شرق آناتولی محدود کنه. همزمان آلپرسلان هم با تجربه نظامی خودش میدونست که ارتش بیزانس هر چقدر بزرگ و مجهز که باشه، کند و دست و پاگیره و نمیتونه با تحرک و تاکتیک‌های غیر متعارف سلجوقی‌ها مقابله کنه. اون آماده شد تا از زمین‌های ناهموار و تاکتیک‌های شبیخون و عقب نشینی به صورت هدفمند بهره ببره. به این ترتیب زمینه نبرد ملازگرد شکل گرفت. دو ارتش بزرگ با سبک‌ها و تاکتیک‌های متفاوت آماده رویارویی نهایی شدند. نبردی که نه فقط برای بیزانس و سلجوقیان سرنوشت ساز بود، بلکه جریان تاریخ شرق و غرب رو برای قرن‌ها تغییر داد. بعد از اینکه تنش‌ها و درگیری‌های مرزی بین بیزانس و سلجوقی‌ها بالا گرفت، امپراتور رومانوس چهارم تصمیم گرفت شخصاً فرمانده ارتش بشه و به شرق آناتولی لشکرکشی کنه. هدف اصلیش متوقف کردن نفوذ سلجوقی‌ها و برگردوندن کنترل کامل به مناطق استراتژیک توی شرق امپراتوریش بود. ارتش بیزانس شامل چندین گروه مختلف از نیروها بود. سربازای یونانی و ارمنی که عمدتاً با زره سنگین و تجهیزات کلاسیک بیزانس مجهز بودند. گروهی از مزدورای غربی که تجربه جنگ توی اروپا رو داشتن و بخش‌هایی از سوار نظام سبک و نیمه سنگین محلی که توی جنگ‌های داخلی و مرزی تمرین کرده بودند. با این حال ارتش بیزانس چالش‌های جدی هم داشت. هماهنگی بین فرمانده‌ها ضعیف بود و اختلافات شدید داخلی وجود داشت. مسیرهای حرکت دشوار و پر از زمین‌های ناهموار و رودخانه‌های کوچیک بود که مانور یک سپاه سنگین رو محدود می‌کرد و اطلاعات دقیق درباره موقعیت و تعداد نیروهای سلجوقی کم بود. چون سلجوقی‌ها یه جا ثابت نبودن و مدام از تاکتیک‌های شناسایی و گریز استفاده می‌کردند.
در مقابل آلپارسلان با هوشمندی خودشو برای مقابله آماده کرد. اون اوایلش درگیر منازعات دیگه‌ای توی سوریه بود، اما با شنیدن خبر حرکت ارتش بزرگ بیزانس تصمیم گرفت نیروهای خودشو به شرق آناتولی منتقل کنه. نیروهای سلجوقی سبک سوار و چابک بودن و تجربه جنگ توی زمینهای دشوار و استفاده از تاکتیک‌های غافلگیرانه رو داشتن. هر دو طرف در طول مسیر به دنبال کسب اطلاعات و تسلط روی نقاط کلیدی بودن. بیزانسی‌ها سعی می‌کردن از جاده‌های اصلی و دشتای باز حرکت کنند تا سرعت و قدرت مانور خودشون رو حفظ کنن. سلجوقی‌ها هم با کنترل تپه‌ها و مسیرهای فرعی آماده کمین و حمله ناگهانی. این حرکت‌ها نشون داد که هر دو ارتش نه فقط به سمت نبرد مستقیم پیش میرن، بلکه نبرد ذهنی و تاکتیکی رو هم شروع کردن. بیزانسی‌ها تلاش کردن از تعداد و تجهیزات خودشون بهره ببرن، در حالی که سلجوقی‌ها روی سرعت، تحرک و غافلگیری تمرکز داشتن. این آماده سازی و حرکت‌های اولیه زمینه رو برای نبردی تعیین کننده توی ملازگرد فراهم کرد، نبردی که سرنوشت شرق آناتولی و حتی مسیر تاریخ اروپا را عوض کرد. بالاخره 26 اوت 1071 میلادی دو ارتش بزرگ توی دشت‌های نزدیک شهر ملازگرد به هم رسیدند. ارتش بیزانس به فرماندهی امپراتور رومانوس چهارم شامل چند ده هزار سرباز از یونانی‌ها، ارمنی‌ها و مزدورای غربی بود. این ارتش از نظر تجهیزات و زره پیشرفته تر از سلجوقیان بود، اما یک پارچگی و انعطافشون محدود بود و فرمانده‌های بیزانس گاهی اوقات با هم اختلاف داشتن. طرف دیگه اما ارتش سلجوقی به فرماندهی آلپارسلان جمعیتی کمتر ولی خیلی چابک و متحرک داشت. نیروهای سلجوقی عمدتاً سوارای سبک اسب بودند که با تیر و تاکتیک‌های شبیخون و عقب نشینی‌های هدفمند به دشمن ضربه می‌زدند. وقتی نبرد شروع شد، آلپارسلان اول ارتش خودش رو توی حالت تدافعی قرار داد و شروع به عقب نشینی‌های ساختگی کرد. فرمانده‌های بیزانس تصور کردند که سلجوقی‌ها در حال فرارند، پس سپاه بزرگشون رو برای تعقیب فرستادن. این اشتباه تاکتیکی باعث شد که بیزانسی‌ها وارد محاصره بشن. سوارای سبک اسب سلجوقی از دو طرف به ارتش بیزانس حمله کردند و تیراندازای ترک از پشت خطوط دشمن را هدف قرار دادند. همچنین سلجوقی از زمین‌های ناهموار منطقه به خوبی استفاده کردند و مسیرهای فرار بیزانسی‌ها را محدود کردند. در نتیجه ارتش عظیم و سنگین بیزانس توان مانور خودش از دست داد و نظمش به هم ریخت. نبرد تا شب ادامه پیدا کرد و تلفات سنگینی به دو طرف وارد شد، اما بیشتر برای بیزانسی‌ها. پایان همون روز ارتش بیزانس از هم فرو پاشید و خیلی از سربازاش کشته یا اسیر شدند. خود امپراتور رومانوس چهارم هم به اسارت در اومد که این رخداد یکی از نقاط عطف تاریخ بیزانس، اما اتفاقی که بعد از این اسارت افتاد برای همیشه توی تاریخ ایران و روم موندگار شد. رومانوس بعد از اسارت به اردوگاه سلجوقی‌ها برده شد. بعضی مشاورای سلجوقی خواستار کشتنش بودن، اما آلپارسلان تصمیم گرفت از اسیر به عنوان ابزار سیاسی استفاده کنه. روایت‌ها میگن آلپارسلان اونو با احترام نشون، بهش آب و غذا داد و گفت اگر من شکست خورده بودم چه با من میکردی؟ رومانوس جواب داد شاید میکشتم. آلپارسلان گفت اما من تو را نمیکشم، بخشش در شأن من است. البته یه قراردادی هم بسته شد. بیزانس باید چند شهر مرزی رو واگذار میکرد و غرامت سنگینی هم به سلجوقی‌ها میداد و بعضی دژها هم باید در اختیار سلجوقی‌ها قرار می‌گرفت. این رفتار سیاسی آلپارسلان باعث شد نه فقط پیروزی نظامی بلکه برتری سیاسیش تثبیت بشه و بیزانس ضعیف و ناتوان از پس گرفتن مناطق شرق آناتولی باقی بمونه. بعد از ملازگرد دروازه‌های آناتولی به روی ترک‌ها باز شد. اقوام ترک یکی بعد از دیگری وارد این سرزمین شدند و چیزی نگذشت که یه دولت جدید به اسم سلجوقیان روم در قلب آناتولی تشکیل شد.
برای بیزانس اما این یه ضربه جبران ناپذیر بود، چون آناتولی منبع اصلی سرباز و قله برای امپراتوری بود. اینجا دقیقاً همون نقطه‌ایه که ملازگرد رو به جنگ‌های صلیبی وصل میکنه. امپراتوری بیزانس بعد از شکست دیگه به تنهایی توان مقابله با مسلمونا و ترک‌ها رو نداشت. دهه‌ها گذشت و بالاخره امپراتورای بیزانس به ویژه الکسیوس یکم مجبور شدن به غرب رو بیارن. اونا نامه‌هایی به پاپ و پادشاه‌های اروپا نوشتن و درخواست کمک کردند و این درخواست تبدیل شد به جرقه‌ای که شعله‌های عظیم جنگ‌های صلیبی رو روشن کرد. توی شورای کلرمون تو سال 1095 میلادی پاپ اوربان دوم با شور و حرارت عجیب از شوالیه‌ها و مردم اروپا خواست به شرق بروید، اورشلیم را آزاد کنید و برادران مسیحیتان در بیزانس را یاری کنید. اگر بیزانس توی ملازگرد شکست نخورده بود شاید هیچ وقت به همچین کمکی هم نیاز پیدا نمی کرد. پس میشه گفت نبرد ملازگرد زمین ساز مستقیم شروع جنگ‌های صلیبی بود. نبرد ملازگرد فقط یه پیروزی نظامی نبود. این جنگ آغاز تغییرات بزرگی توی نقشه جهان بود. قدرت بیزانس برای همیشه رو به افول رفت. ترک‌ها توی آناتولی ریشه داوندن و اروپا با ندای پاپ وارد خاورمیانه شد. از دل دشت‌های ملازگرد طوفانی بلند شد که نامش را تاریخ با عنوان جنگ‌های صلیبی به یاد سپرد.